فرهنگ و کلچر و اما اسپورت که اونا ادامه میدادن شما را برای سرگرش کده بازی کده رئیسن و از یک طرف برای ذاتی صحت خودگانش مفیده و اینی قدر نفری که در اینجی جمع شده یک کل را تماشا مونه توق مونه برای از اینا هم کسته یک مثبت سرگرمیه دیگه ما زیاد گپ نموگیم فقط برای حوصله افزایی از شما بازیگرا کسته که اینجی سنگیرک بازی مونین یک مبلغ 20,000 روپیه صرف برای حوصله افزاییشون یک جهان تشکر و تمام شد یک جهان سپاس تشکر خیلی خوشم میاد بازی خوشم باید خواستم تیر باشه از طرف خود خو از طرف اعضای کمیته خو از جناب آقای خلیفه بسیار تشکری منم و اینا را خوش آمدید میگیم به این محفل از ما کاملا محفل از ما را بسیار نوربان گده بسیار زیاد تشکر از اینا خدا کنه که برای شما یک ساتری خوب بوده باشه تا آخر شه یعنی می تو حوصله مندی بسیار در خوبی انشالله که تماشا کنیم این بازیگرها در خدمت شما ما در خدمت شما خدا تمامی از ما شما را انشالله سلامتی بده به ختم صلوات